رنگ های تاتو به دو دسته ارگانیک و غیر ارگانیک تقسیم میشن. رنگ های ارگانیک رنگ هایی هستند که از منابع سلول زنده گیاهان و جانوران به دست میاد. این رنگ ها شفاف هستند، مثل یک لیوان آبرنگ رو که توی آب قاطی کنیم اون طرف لیوان رو میتونیم ببینیم. کدورتی ندارن، ذراتشون کوچیکه، بعد خطر آلرژیشون بالاست، پخش رنگشون هم بالاست. رنگ های غیر ارگانیک رو داریم که رنگ های غیر ارگانیک از مواد طبیعی طبیعت به دست میان، مثل اکسید آهن یا گلوروز ها. این رنگ ها خاکی و مات هستن، مثل یه گواش رو که داخل یه لیوان آب قاطی کنیم، گواش ماته و کدورت داره و اون طرف لیوان رو نمیتونیم ببینیم. ذراتشون خیلی درشته اما آلرژیشون کمه، پخش رنگشون هم پایینه. خب دوستان، توی مبحث رنگ شناسی و باتل خوانی میرسیم به یک سری کدها که روی باتلای رنگ تاتو موجود هست که ما باید دانش این رو داشته باشیم که بدونیم این نامبرها چه چیزایی هستن. یه سری CI نامبرهایی هستن اگر بالای 77,000 باشن این رنگ غیر ارگانیکه و اگر پایین 77,000 تا باشن رنگ ارگانیکه. این تقسیم بندی یه مشکل داره. یه سری از رنگ ها هستن بالای 77,000 تا ولی رنگ های ارگانیک هستن. خب از کجا بفهمیم؟ پرمابلن میاد میگه که اگر رنگ شما بالای 77,000 باشه ولی با 77 شروع نشه این رنگ ارگانیکه. به یک نکته مهم اینجا میرسیم که رنگ‌های غیر ارگانیک چگالی بالایی دارن و ته‌نشین نمیشن. رنگ‌های ارگانیک چگالیشون کمه و ته‌نشین میشن. مثلا رنگ سفید چگالی بالایی داره و به خاطر همین ما همیشه میگیم توی ترکیب رژ لب باید از یک قطره رنگ سفید استفاده کنیم. چرا که کاور بالایی داره، چون سنگینه، کاور بالایی داره و روی سطح میمونه، ته‌نشین نمیشه. به خاطر همین ماندگاری رژ لب ما رو تا 5 سال. پایه تشکیل دهنده رنگ ها 3 تا هستند: پایه آب، پایه روغن و پایه آب و روغن. اگر واتر یا آکوا نوشته بود رنگ اون پایه آبه، اگر اویل یا گلیسرین نوشته بود رنگ اون پایه روغنه، اگر نوشته بود هیبریدی هم آبه هم روغن. و یه نکته دیگه که مثلا امکان داره روی رنگتون 3 تا CI نامبر نوشته شده باشه. به ترتیب میزان تشکیل دهنده CI نامبر اول بیشترین رنگ، CI نامبر دوم مقدار تشکیل دهندش توی رنگ متوسطه و CI نامبر سوم مقدار تشکیل دهنده‌ای که توی این رنگ هست خیلی کمتر از رنگ‌های دیگه است. به ترتیب بیشتر به کمتر نوشته میشه.